درود فراوان به همه دوستان عزیز. من علی هستم و ما در این چنل برای شما در مورد کاریزماتیک بودن، قدرت، مذاکره و بازاریابی تولید محتوا می‌کنیم. حتی اگه یکی از ویدیوهای ما در شما باعث جرقه بشه یا باعث پیشرفت شما بشه، باعث خوشحالی بنده است و بهت پیشنهاد میدم چنل ما رو دنبال کنی. بزنید بریم سراغ موضوع اصلی ویدیو. امروز میخوام در مورد یه چیزی صحبت کنم که بسیار در افزایش کاریزمای شما تأثیر مستقیمی خواهد داشت و فکر کنم کمتر جایی هست که بخواد در موردش صحبت کنه، یا اگه صحبت هم کنه به صورت کلی صحبت میکنه و اون چیه؟ هدفمندی، داشتن هدف. و حالا از خود میپرسی هدفمند بودن چه ربطی به کاریزما داره؟ تا اونجا که من میدونم کاریزماتیک باید آدم با اعتماد به نفس باشه، باید عزت نفس داشته باشه، باید شجاعت داشته باشه، نمیدونم باید ماجراجو باشه و خیلی چیزای دیگه. ولی در واقع این نکته رو خیلی‌ها فراموش میکنن. شما برای کاریزماتیک بودن یکی از پایه‌ای ترین، یکی از مهمترین اساسش هدفمندیه. حالا میخوایم هدفمندی اصلا با هم باز کنیم. هدفمندی چیه؟ هدفمندی که اصلا خودمون میدونیم، خیلی هستن میگن آقا تو زندگی باید هدف داشته باشی، ولی من میخوام به صورت کلی هدفمندی بیام برای شما ربطش بدم با کاریزما و رابطه‌ای بینشونه بهتون بگم. نگاه کن، یک بار تو زندگیت اصلا برو این حرف من اجرا کن، حرف منو گوش بده، برو اجرا کن. اگه نتیجه نگرفتی اصلا بیا داخل کامنت ها، هر چی از دهنت میاد بهم بگو، اصلا بیا پیدام کن، بگو تو هیچی نمیدونی. تو یک بار داخل زندگیت بیا یک هدفی برای خود مشخص کن، یه هدفی، بزرگ کوچیکشو بی خیالا، یه هدفی، نمیدونم حالا هر هدفی برای خودت مشخص کن و مصممانه درسته، حالا ما میگیم درسته، مصممانه پای اون هدفت وایسا و در راستای پیش بردنش تلاش کن. گرفتی چی شد؟ یه هدف انتخاب کن و همه جوره پاش وایسا و اون موقع یک اتفاقی میافته به نام همراهی جماعت. گرفتی چی شد؟ اینجا خیلی نکته مهمی بهت گفتم و یه نکته بهت گفتم که حتی توی رهبری هم تأثیر داره. همراهی جماعت میشه همون رهبری. و همراهی جماعت از چی میاد؟ از هدفمندی شما. یعنی چی؟ یعنی اگه شما دارای هدفی باشید، مردم به صورت ناخودآگاه از شما تبعیت میکنن. حالا مهم نیست او هدف چقدر بیس و اساس پایه واقعیت داشته باشه یا منطق داشته باشه، اصلا چقدر درست یا غلط باشه، شما فقط باید یک هدفی داشته باشی و مصممانه پای اون هدفت وایسی. گرفتی چی شد؟ و مطمئنم الان یک سوالی تو ذهنت به وجود میاد: چرا مردم به صورت ناخودآگاه از ما تبعیت میکنند وقتی که ما هدفی رو انتخاب میکنیم و پاش 100% وای میسیم؟ جواب سوالت مشخص، چون 100% پاش وایسادیم، چون یعنی بهش ایمان داریم و مردم وقتی اینو ببینن میگن حتما این هدفش پایه و اساس درستی داره، چون واقعا خودش به هدفش ایمان داره. پس بذار یه بار دیگه با هم مرور کنیم. شما باید یک هدف انتخاب کنید. 2. با ایمان و استواری و با قاطعیت اون هدف دنبال کنید و در اون لحظه است که خودت با چشمای خودت میبینی همراهی مردم رو داری. اگه حس میکنی هر جای از حرفام غلطه، عمل کن بهش و وقتی عمل کردی نتیجهشو دیدی، حتما میای داخل کامنت ها بهم میگی دست درد نکنه. و ممنونم که این ویدیو رو تا اینجا نگاه کردید. اگه دوست داشتید لایکش کنید. اگه حس میکنید به دردتون خورد، اگه حس میکنید به دردتون هم نخورد، لایکش نکنید. فقط برید بهش عمل کنید. تا درخواست من به شما که فقط به این نکته عمل کنید. و اگر میخواید برای شما بگم چطور با اصلا یه هدفی انتخاب کنید و هدف گذاری کنید، حتما داخل کامنت ها بهم بگید که براتون حتما یک ویدیو در مورد هدف گذاری و برنامه‌ریزی براتون درست کنم. تا یه ویدیو بعد، خدا نگهدار.